روز دوشنبه نیروهای حکومت افغانستان برای حمایت از ولایت کندوز آماده می شدند. شب یکشنبه طالبان به مرکز مأموری این ولایت شمالی افغانستان شهر کندوز حمله کرده بعضی محله ها را به تصرف خود درآوردند. یک سال پیش نیز طالبان در همین روزها کندوز را اشغال کرده بودند. فرماندهان محلی پلیس میگویند که حمله شام یکشنبه آغاز یافت و حالا طالبان در خانه‌های مردم کمین گرفتند. به قبل شاهدان قبل از حمله طالبان پنهانی از پاسگاه‌های امنیتی عبور نموده به شهر داخل شده بودند. خبرنگار رویترز آماده شوی نیروهای امنیتی افغان برای حمله به طالبان را در منطقه خاککنی واقع در جنوب و غرب کندوز به نوار گرفته است. این وضعیت برای ما قناعت بخش نیست، برای مردم ما قناعت بخش نیست. هر روز جنگ چقدر حوصله باشه، چقدر مرگ و میر باشه، پس انسان ها هم حق زندگی و نفس کشیدن آرام دارن یا ندارن. سال میگذره که مردم کندوز در آتش جنگ میسوزه. هر روز اینجا مخالفین حکومت حضور پیدا میکنه و بس نیروهای امنیتی اونها را بیرون میرانه. هر رفت آمد از اینا و جنگ از اینا شما میفهمید که چقدر خسارات برای مردم کندوز چی جانی و چی مالی برای اونا میرسونه. امروز به هزاران خانواده بیجا هستند. شما شاهد هستید که راهها و شاهراها مسدود است. وزارت امور داخلی افغانستان میگوید که به منطقه نیروی تازه نفس فرستاده است. سخنگوی طالبان ذبیح الله مجاهد در پیام توییترش نوشته است که طالبان 4 پاسگاه دولتی را اشغال نموده چند افسر حکومتی را به قتل رساندند. در کابل نیروهای پیمان ناتو تصدیق کردند که در گرد و اطراف کندوز برخوردها جای داشتند، ولی به گفته آنها حمله گسترده طالبان مشاهده نشده است. حمله کندوز زمانی به وقوع پیوسته است که طالبان در گوشه‌های دیگری افغانستان از جمله ولایت جنوبی هلمند عملیات راه اندازی نموده و مرکز این استان شهر لشکرگاه تهدید می‌کنند. سال گذشته کندوز چند روز تحت نظارت طالبان بود که بزرگترین ناکامی نیروهای افغان در پی بیرونشوی نیروهای بین المللی از افغانستان در سال 2014 به شمار می‌رود.